برای اطلاع از شرایط کلاس‌ها و ثبت سفارش خرید ساز میتونید وارد پیج اینستاگرام من بشید به آدرس حسین مهربانی 97 و بعد از اونجا وارد بخش مسیج بشین. از توی بخش مسیج به گزینه‌هایی که براتون وجود داره میتونید دسترسی داشته باشید و روی هر کدوم که بزنید اطلاعات مربوط به اون بخش براتون به صورت اتوماتیک ارسال میشه. سلام دوستان، حسین مهربانی هستم، نوازنده و مدرس ساز هنگدرام. با توجه به ایرادات زیادی که توی ضربه زدن و تاچ اکثر هنرجا میبینم، تصمیم گرفتم پلیلیستی رو براتون تهیه کنم که توی این پلیلیست تمرینات مربوط به تاچ و ضربه زدن به ساز رو فقط قرار بدم و بتونیم این مهارتمون رو هرچه بیشتر و بیشتر بهبود بدیم. ولی این نکته رو بگم که فرقی نمیکنه الان توی چه سطحی از یادگیری هنگدرام هستید. تو هر سطحی که هستید ممکنه که دلیل عدم پیشرفتتون برگرده به همون ایرادات مربوط به تاچ. هنرجو بوده که جلسه 15 و 16 و توقف کرده رشدش و دیگه نتونسته از اون بیشتر پیش بره. علتش هم برمیگرده به جلسات اولیه و تمریناتی که برای تاچ داشتیم که اون رو خوب اجرا نکرده. بنابراین اصلا به این فکر نکنید که این ویدیو مختص شما نیستش. نه، ممکنه هر لولی هم که باشید، هر ملودی رو هم که بتونید اجرا کنید، هر چقدر هم سطحش حرفه‌ای باشه، باز هم مشکلاتی توی زمینه تاچ داشته باشید. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. هر چقدر هم که حالا میتونید حمایت کنید با لایک کردنتون، کامنت گذاشتنتون تا این ویدیو به افراد بیشتری ارسال بشه، افراد بیشتری هم بتونن ازش استفاده کنن. خب قبل از اینکه وارد تمرینات این بخش بشیم و اولین تمرین رو با هم دیگه کار کنیم، یه ذهنیت غلطی که تو ذهن اکثریت هنرجوها وجود داره رو می‌خوایم با هم دیگه پاک کنیم. ببین دوستان، برخلاف تصور عموم که این ساز رو یه ساز کاملا کوبه‌ای میدونن، ساز ما ملودیک هستش، نوت داره و باید کاملا مشابه یه ساز ملودیک باهاش برخورد بشه و رفتار کرد. بنابراین ضربات محکم به این ساز اصلا نباید زده بشه. تاچش تاچ نرمه، ضربه زدن خیلی باید کمجون باشه. هر چقدر لطافت ضربه زدنتون بیشتر باشه، صدای سازتون هم طبیعتاً قشنگتر در میاد. پس سعی کنید تاچتون رو تا حد خیلی زیادی قدرتش رو کم کنید. فقط تکنیک ضربه زدن با انگشت رو باید یاد بگیرید که بتونه ضربه زدنتون شکل و ظاهر قشنگتری داشته باشه، صدای قشنگتری هم ازش در بیاد. خب اگه موافق باشید با هم دیگه بریم از نمای بالا اولین تمرین از این پلیلیست رو کار کنیم. پیش نیاز این ویدیو نحوه صحیح ضربه زدن به ساز هستش که اونجا توضیحات خیلی کاملتری راجع به ضربه زدن دادم که الان زیاد به اونها نمیپردازم، خلاصه ازش رو فقط بهتون میگم و میتونید اون ویدیو رو ببینید، تمرین کنید تا ضربه زدن و صدا درآوردن از ساز رو اول کامل یاد گرفته باشین. بعد این تمرین ها رو با هم دیگه اینجا تو این پلیلیست انجام بدیم. یه نرم افزار مترونوم هم باید دانلود کنید که اون نرم افزار رو هم لینکش رو براتون توی قسمت دیسکریپشن قرار میدم که هم گوشه اندرویدی و هم گوشه iOS میتونن این اپلیکیشن رو داشته باشن و باهاش تمرینات رو راحت تر پیش ببرن. خب دوستان، برای تمرین اولمون ما میخوایم نوت ها رو از پایین ترین نوتمون که این نوت باشه تا بالاترین نوتمون که این نوت باشه به ترتیب اجرا کنیم، یه مکس کنیم و بعد از همون بالاترین نوتمون تا پایین ترین نوتمون مجدد برگردیم. ترتیب اجرا کردنش به این شکل میشه که راست چپ، راست چپ، راست چپ، راست چپ به سمت جلو حرکت میکنیم و بعد چپ راست چپ راست چپ راست چپ راست به سمت پایین برمیگردیم که این کار رو هم باید با انگشت شستمون بتونیم انجام بدیم، هم با انگشت اشارمون. جدا جدا هر جفت انگشت ها رو تمرین میدیم. همینطور سرعت تمرینیتون باید از سرعت 40 مترونوم شروع بشه و تا سرعت 100 مترونوم کم کم خودتون رو برسونید. همچنین برای هماهنگی بیشتر با مترونوم هم بهترین راه این هستش که قبل از اینکه استارت بزنید به ضربه زدن 4 مرتبه فقط با مترونوم بشمرید بدون اینکه بخواید ضربه‌ای بزنید. بعد از هماهنگی شمارشاتون میتونید شروع کنید به ضربه زدن. برای مثال من سرعت مترونوم رو براتون روی سرعت 40 تنظیم کردم و یک مرتبه براتون
اجرا میکنم. 1 2 3 4. همین کار رو با انگشت اشاره هم براتون انجام میدم. 1 2 3 4. این کار رو باید بارها و بارها با یه انگشتتون تکرار کنید، چندین دور بزنید و بعد برید سراغ انگشت بعدی، مجدد تو همین سرعت تمرین کنید تا زمانی که حرکت انگشتاتون کاملا دیده بشه. ببینید دوستان، ضربه محکمی نباید به ساز بزنید. بازم تاکید میکنم ضربه باید خیلی نرم باشه، فقط از طریق مفصل انگشت باشه، فقط انگشتاتون باید بچرخه که ضربه بزنه، دستتون بالا پایین روی سطح ساز اصلا و ابدا نره و نیرویی که به ساز وارد میشه فقط در حد نوازش کردن سازه. هرچی این نیرو کمتر باشه صدای سازتون هم دلنشین تر در میاد. خب همین کار رو من با سرعت 60 مترونوم هم براتون اجرا میکنم. 1 2 3 4. و با انگشت اشاره و حالا با سرعت 100 مترونوم 1 2 3 4. با انگشت اشاره 1 2 3 4. وقتی سرعت بالا میره خیلی باید دقت کنید که ضربه رو انگشتاتون همچنان به ساز وارد کنید و از پرتاب کردن دست برای رسیدن به نوت بعدی استفاده نکنید. انگشت باید تو این فاصله‌ای که داره، زمانی که داره تا نوت بعدی رو نوبتش بشه که بزنه، بالا بره روی سر نوت قشنگ و بعد ضربه رو از پایین اومدن انگشتش به ساز وارد کنه. پرت کردن دست کمکمون نمیکنه. دوستان، برای اینکه این تمرین‌ها به شکل مهارت در بیاد و تاچتون کیفیتش بهتر بشه نیاز دارید که مدت طولانی به صورت مستمر تمرینشون کنید. مابین تمریناتون سراغ ملودی کار کردن نرید. ابتدای مدت صبر کنید، سختی به خودتون بدید، تاچتون اصلاح بشه و بعد تاثیرش رو توی همه ملودی هایی که بعداً میخواید اجرا کنید کاملا میبینید. پس برای ملودی کار کردن اصلا عجله نکنید. خب دوستان، امیدوارم که این ویدیو همراه بشه با تمرینات مستمر خودتون، چون فقط با تمرین کردنه که ما یه چیزی رو یاد میگیریم، نه فقط با دیدن ویدیوها. و همچنین بعد از اینکه حالا تاچتون بهبود پیدا کرد برید سراغ ملودی ها و ببینید تاثیرش رو توی همه ملودی هایی که میخواید اجرا کنید. اگه ویدیوهای من واسهتون مفید بوده و ازش استفاده کردین و دوستشون داشتین، خوشحال میشم که لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید کانال من رو حتما و ویدیوها رو با دوستانتون به اشتراک بذارید که باعث میشه که افراد بیشتر این ویدیوها رو ببینن و بتونن ازشون استفاده کنن. ممنون از حمایتاتون. خدا نگهدار.